یه تعریف ساده ابتداءً میتونیم بگیم که وقتی آدم محبت داره به چیزی، یه احساسی است در آدم پیدا میشه که کأنه کشیده میشه به طرف شیئی یا کسی. مغناطیس دیدید آهن رو با چجور رو میکشه؟ کشیده شدن گاهی بین اجسامه، گاهی دل هاست. دل کشیده میشه، کشیده شدن روح، کشیده شدن دل انسان است به طرف یه موجودی. اما آیا میشه یک کاری کرد که آدم اختیاراً محبت پیدا کنه؟ یا اون محبتی که ابتداءً پیدا میشه اختیاراً تقویتش کنه؟ آدم انجذاب پیدا کند نسبت به چیزی که از ارتباط با اون لذت میبره، این باعث محبت میشه. تازه این شد یه تعریفی از دوست داشتنی های عادی خود ما. ولی هنوز این سوال باقی میمونه که خودم رو دوست دارم یعنی چی؟ و در مورد خدای متعال خدا دوست داره خودشه یعنی چی؟ و اصلا خدا یه چیزی رو دوست داره مگه میشه انجذاب داشته باشه؟ انجذاب یه انفعاله، یه ضعفه، تحت تأثیر واقع شدنه. خدا تحت تأثیر چیزی واقع نمیشه. شبیه اون مضمونی که در دعای عرفه هست: الهی تقدس رضاک ان تکون له علت منک فکیف یکون له علت منی. رضایت تو هم علتش خودتی، من چگونه میتونم رضایت در تو ایجاد کنم؟ صفات خودم رو کنهش ما نمیتونیم بفهمیم. باید سعی کرد عقلمون رو به کار ببریم، از بیانات بزرگان هم استفاده کنیم، اما اینم رو به خودمون بقبولانیم که توقع نداشته باشیم کنهش رو درست بفهمیم. پس محبت یک نوع انجذاب، یعنی ارتباط، اتصال با یک موجودی است، اهم از اینکه خودش باشه یا موجود دیگه، که اون شی کمال وجود است. وقتی کمال شد هر موجودی که واجد اون باشه لذت میبره ازش، اگر بشناسه کمال بودنش. اونایی که لذت نمیبرن مال اینکه کمال بودنش رو درک نکردن، قدرت درک کمال بودنش رو ندارن. پس اگه ما بخوایم بشناسیم خدا را، محبت خدا پیدا کنیم، باید کمالات خدا را بشناسیم به اندازه‌ای که عقلمون میرسه و از راهایی که خود خدا معین کرد، و سعی کنیم قدرت درک کمال پیدا کنیم. اینجا مرکز مقاومت است.